الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم در جستجوی گنج دیگری از گنجینه های اجر و ثواب و نعمتی است که از طرف خداوند به انسان بخشیده شده است. گنجی هم در دنیا شما را ثروتمند خواهد کرد و هم در آخرت. هم از بعد معنوی باعث ثروتمندی و غنای معنوی و روحی شما می شود و هم از بعد مادی زندگی شما را پر از نعمت و خیر و برکت خواهد کرد و اون هم گنجینه صلوات فرستادن بر پیامبر اکرم علیه السلام هست. چگونه صلوات فرستادن و درود فرستادن بر پیامبر صلی الله علیه و سلم گنج بسیار عظیمی است. ابتدا از اونجا شروع کنیم که کمترین حقی رو که ما میتوانیم نسبت به رسول الله علیه السلام انجام بدیم این هست که بر ایشون درود بفرستیم. این کمترین کاری است که میتونیم انجام بدیم و نشانه محبت ما، نشانه انتماء و تبعیت ما از رسول الله علیه السلام این هست که درود و صلوات بفرستیم بر رسول الله علیه السلام. درودی که خداوند این گونه فرمود: یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. قبل از این فرمود ان الله و ملائکته یصلون علی النبی، یعنی خداوند و ملائکه بر پیامبر درود میفرستند و درود خداوند رحمت و برکت و نعمت هست و درود ملائکه دعا هست. و اما وقتی که این رو میگوییم ما اولین کاری که میکنیم اقتدا میکنیم به خدا و به ملائکه. خدا و ملائکه بر پیامبر اکرم علیه السلام صلوات و درود میفرستند. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. اگر کسی صلوات میفرسته همراه شده با خدا و ملائکه خدا. پس همراه شدن، مجرد همراه شدن با خدا و ملائکه خودش درجه و نعمتی است که نمیشه اون رو تصور کرد. شما خودت رو همراه با خدا و ملائکه بدونی، اقتدا کنی به خدا و به ملائکه در درود فرستادن به رسول الله علیه السلام. گنجی است که تصور اون رو نخواهی کرد وقتی که خودت رو همصف و همراه و تابع خدا و ملائکه خدا میدونی. وقتی که همه ملائکه دارن بر پیامبرش صلوات میفرستند، تو چرا نفرستی؟ تو چرا عقب میبونی در حالی که خودت رو پیرو اون رسول گرامی میدونی؟ و چرا عقب بمونی از این گنج عظیم و از این فرصت بسیار عظیم که خداوند فرمود خدا ملائکه صلوات میفرستند، شما هم صلوات بفرستید. و معنی صلوات رو هم برای شما گفتم. این یکی از کمترین یا اولی ترین اجری است و گنجی است که شما دستیابی به اون پیدا میکنید که خود رو همراه با اون صدای ملکوتی که از خداوند و از ملائکه هست که دارن درود بر پیامبر میفرستند خودت رو همراه اون میکنی. این گنج اول. گنج دوم و حس این موضوع برای شما باید بسیار مهم باشه و گنج دوم این هست که صلوات ذکر است و خداوند فرمود فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. وقتی که شما پیامبر رو صلوات میفرستید ذکر خدا کردید و این ذکر خداوند شما رو به درجه ذاکرین قرار میده و اجر بسیار فراوان. کسایی که خیلی آسان اجر پیدا میکنند، خیلی آسان به اجر دست پیدا میکنند و خود را به خداوند لحظه به لحظه نزدیک میکنند، کسانی هستند که صلوات میفرستند بر پیامبر اکرم علیه السلام. پس این هم نقطه دیگری که در اجر و ثواب هستیم، کسایی که دارن صلوات میفرستند و ذکر میکنند. و خداوند فرمود در حدیث قدسی که فرمود انا عند ظن عبدی بی فاذا ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه باعا وإن تقرب إلي باعا تقربت إليه ذراعا وإن أتاني يمشي أتيته هرولا. شما
اگر یک قدم بردارید در ذکر خداوند و با این گمان که من دارم ذکر خدا میکنم صلوات بفرستید و اطاعت از خداوند میکنید و درود بر پیامبرش میفرستید، خداوند هم به شما نزدیک و نزدیکتر می شود. اگر شما یک وجب بردارید خدا 1 متر میاد به سوی شما، اگر شما 1 متر بروید خداوند به شما بیشتر از اون خواهد اومد و اگر شما آهسته بروید خداوند دوان به سوی شما خواهد اومد و این بسیار مهم هست که انسان این مرتبه رو هم به دست بیاره. و اما گنجینه سومی که از این ذکر یا از درود فرستادن بر رسول الله علیه السلام به دست میاریم این است که ابو هریره روایت کرده است: ما من احد یسلم علی الا رد الله علی روحی حتی ارد علیه السلام. فرمود که اگه کسی بر من سلام کند خداوند روحم رو به من برمیگردونه و من جواب سلامش رو میدم. یعنی رسول الله علیه السلام جواب من و شما رو خواهد داد. و در احادیث دیگری هم فرمود ولا تجعلوا بیوتکم قبورا، که خونه هاتون رو قبر نکنید، خونه هاتون رو قبرستون نکنید، بلکه خداوند پیامبر فرمود خونه هاتون رو آباد کنید و در اونجا فرمود لا تجعلوا قبری عیدا و علی فإن صلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی. فرمود بر من درود بفرستید که درود شما به من میرسد. وقتی که شما میگید اللهم صل علی محمد و علی آل محمد، این درود شما به پیامبر رسیده خواهد شد، ملائکه به پیامبر میرسونند یا مستقیم به رسول الله علیه السلام میرسه، ولی به هر حال این خواهد رسید. این هم یکی دیگه از اون گنجینه های مهمی است که خودت رو به رسول الله علیه السلام نزدیک میکنی. اون کسی که پیامبر رو بیشتر دوست دارد بیشتر صلوات میفرستد. و باز هم در حدیث دیگری پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند که صلوات فرستادن نشانه جود و کرم آدم هست و بخیل است کسی که نام پیامبر رو ببرند و صلوات نفرستد. ببینید چرا ما این صفت بخل رو نتونیم از خودمون دور کنیم. این واقعا بخله که وقتی که نام محمد علیه السلام میاد تو صلوات نفرستی و هیچی نگی و این یک بخل بزرگ است و بخل صفت بدی است. و در حدیث رسول الله علیه السلام فرمود رغم انف رجل ذکرت عنده فلم یصلی علی. فرمود که خاک بر دامان کسی، یعنی خوار و ذلیل باد، کسی که نام مرا در پیش او ببرند ولی بر من صلوات نفرستد. و در حدیث دیگری که اون حدیثی است که مسائل دیگری هم میفرماید باز رغم انف امرئ لم يدخل الجنه ادرک ابویه ولم يدخل الجنه. پدر و مادرش باشن ولی داخل بهشت نشه. پدر و مادر کلید دخول بهشت تو هستن. وقتی که نتونی در خدمت اونها بهشت رو برای خودت قبضه کنی، بدان که انسان ضعیف و خاری هستی. و اما در حدیث دیگری که فرمود اگر کسی صلوات نام پیامبر رو ببرند ولم صلوات نفرسته، اون شخص بخیل هست. و اما یکی دیگه از این مسائلی که باید بدونیم در مورد صلوات فرستادن بر رسول الله علیه السلام این هست که هر بار که شما یک صلوات بر پیامبر اکرم علیه السلام میفرستید، خداوند ملائکه رو مأمور میکنه که خداوند 10 بار بر تو صلوات و درود میفرسته. من صلی علیه صلاة صلی الله علیه بها 10. هر کسی که یک بار صلوات بفرسته خداوند 10 بار بر اون درود خواهد فرستاد. و درود و صلوات خداوند هم یعنی رحمت و برکت و خیر و نعمت. معنی صلوات خدا این هست که وقتی که تو درود میفرستی بر رسول الله علیه السلام، خداوندم 10 برابر اون رو به تو خواهد داد. الحسنة بعشر امثالها. این قاعده خداونده. شما هر کار خیری انجام بدید 10 تا اجر میگیرید و وقتی 10 تا یک صلوات میفرستی 10 اجر میگیری. 10 اجری که خداوند به تو میده بهتر از اون است که تو انجام دادی، کاملتر از اون است که تو کردی. وقتی که
البته وقتی که با روح باز بر پیامبر صلوات میفرستی، از سر شوق و اشتیاق و محبت رسول الله علیه السلام این صلوات رو میفرستی، خداوند هم اجر رو بهت میده به تناسب اون کاری که تو انجام دادی. یک شخصی هست که از سر عادت صلوات میفرسته، اصلا هم نمیدونه چی میگه، اجر میگیره، 10 تا اجرم میگیره، ولی شبیه اون اجری که اون کاری که انجام داده. و اما وقتی که تو صلوات کامل میفرستی، صلوات درست میفرستی بر رسول الله علیه السلام، 10 تا اجر در خور اون عبادت رو دریافت خواهی کرد. این چه اجر عظیم و بزرگی است و این رو باید بدونیم که رسول الله علیه السلام فرمود این گنج دیگری است. ببینید چقدر گنجینه هست. فرمود 10 تا اجر بهت میده، 10 تا گناه ازت دور میکنه و 10 درجه به تو رفعت میده. یعنی فرمود که صلی الله علیه بها 10 و حط عنه 10 خطایا و رفعه 10 درجات. 10 تا گناه رو از تو پاک میکنه، 10 درجه هم از درجات بهشت تو اضافه میشه هر بار که این صلوات رو میفرستی. ببینید در روز چقدر میتونید کاسب باشید و چه گنج عظیمی در اختیارتون هست. ما این همه چقدر غافل بودیم از این که چقدر با آسانی میشه اجر به دست آورد و چگونه میشه روز قیامت که اون روز مهمی است برای اینکه انسان به مثقال ذره نیاز داره، به اینکه یک ذره مثقال ذره حسنات داشته باشه که بتونه کفه میزان قیامتش رو سنگین کنه. با فرستادن صلوات میتونید این کار رو بکنید، هم اجر کسب کنید، هم گناه ازتون زدوده بشه و همین که درجاتتون هم افزوده و افزوده خواهد شد. به این حدیث نگاه کنید. آیا دوست داری که در روز قیامت به پیامبر نزدیک باشی؟ اگه دوست داری این رو، پس بیشتر صلوات بفرست. رسول الله علیه السلام فرمود اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاة. فرمود اولاترین مردمان به من، یعنی نزدیکترین مردمان به من در روز قیامت کسانی هستند که بیشتر صلوات میفرستند. پس فرصت رو از دست ندید. همسایگی پیامبر و همراه بودن با رسول الله علیه السلام در دنیا که اجر بسیار زیادی داره و تأثیری هم خواهد داشت، خواهم گفت، ولی در روز قیامت هم اگه میخوای به پیامبر نزدیک باشی مسابقه بده، از همه بیشتر صلوات بفرست تا نزدیکترین کس باشی به رسول الله علیه السلام. و این حدیث واقعا خودش به تنهایی این یک گنج بسیار عظیمی است که ما در جستجوی این گنج های پنهانی هستیم. اما حدیث بعدی رو نگاه کنید، باعث میشه که دعاهامون استجابت بشه. کسی که صلوات میفرسته بر رسول الله علیه السلام دعاش اجابت خواهد شد و خود این صلوات فرستادن سبب نجات یافتن از خیلی از مشکلات است. هم و غم و غصت رو هم برطرف خواهد کرد. یک دعای بسیار، حدیث بسیار مهمی هست که این حدیث رو ببینید که چگونه پیامبر اکرم علیه السلام به این موضوع اشاره داره. حدیث میگه فضال ابن عبید رضی الله عنه این رو میگه سمع النبی صلی الله علیه و سلم رجلا یدعو فی صلاته فلم یصلی علی النبی صلی الله علیه و سلم. پیامبر شنید که یک مردی داشت نماز میخوند و در نمازش داشت دعا میکرد. وقتی که دعا میکرد بر پیامبر صلوات نفرستاد و رسول الله علیه السلام فرمود عجل هذا، گفت این آدم عجله کرد، در دعاش عجله کرد. گفت عجل هذا ثم دعاه، میگه اونو صدا زد. در روایت میگه یا به کسی دیگه در میان اصحاب گفت اذا صلى احدكم فليبدأ بحمد الله تعالى والثناء عليه ثم ليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم ليدعو بعد بما شاء. فرمود که کسی که از شما نماز خوند خواست دعا کنه، اول حمد خدا را به جا بیاره، خدا را ثنا کنه، یعنی مناجات و تمجید کنه خداوند رو. بعد اون که حمد و ثنای خدا را به جا آورد، بعد بر من صلوات بفرسته، یعنی صلوا علی النبی، بر پیامبر صلوات بفرسته. بعد اون دعا کنه هر دعایی که دوست داره.
و این سبب اجابت دعا می شود. اون کسی که مستقیما دست بلند کرد فوراً میگه خدایا این بهم بده، خدایا اون بهم بده، نه حمد خدا رو میکنه، نه ثنای خدا رو میگوید، نه صلوات بر پیامبر میفرستد، این کس عجله میکنه در اینکه به مراد خودش برسه. مقدمه قبول دعا و اجابت دعای شما این هست که بر پیامبر اول ثنای خدا و حمد خدا، دوم بر پیامبر علیه السلام درود و سلام بفرستید. این باعث میشه دعای شما اجابت بشه، سبب اجابت دعاتون هست. موضوع بعدی که وجود داره سبب بخشیده شدن گناهان و نجات یافتن از هم و غم و غصه و اندوه هست. امروز چقدر از مردم هم و غم دارن؟ میبینید کسی هست که هم و غمش بیماریش هست، یکی دیگه نداریش هست، یکی دیگه بیکاریش هست، یک جوانی ازدواج نکرده، دیگری همسایه بد داره، سومی فرزند ناصالح داره و هم و غمهای دنیا بر وجود ما بسیار زیاده. راه نجات یافتن و بیرون رفتن از این هم و غمها درود فرستادن بر رسول الله علیه السلام هست. ببینید این حدیث رو براتون بخونم که یکی از صحابه گفت یا رسول الله انی اکثر الصلاة علیک فکم اجعل لک. گفت یا رسول الله من زیاد بر تو صلوات میفرستم، چقدر از دعایم اختصاص بدم بر صلوات فرستادن بر شما؟ پیامبر اکرم علیه السلام فرمود ما شئت، هر چقدر که دوست داری، هر چقدر که میتونی. میگه من گفتم قلت الربع، گفت که من ربع یعنی 1/4 دعایم رو صلوات بر تو میفرستم. گفت که خوبه ولی فإن زدت فهو خیر لک، اگه بیشتر کنی صلواتت رو برای خودت بهتره، خیر بیشتری برای تو داره. گفت فقلت الثلث، گفت که این شئت و این زدت فخیر. گفت که پس نصف صلواتم رو وقتم رو به صلوات بر تو میگذرونم. گفت خوبه اگه این کارو بکنی. تا اینکه گفت که اجعل لك صلاتي كلها، درود و صلواتی که به تو میفرستم، دعایی که میکنم، همه وقتم صلوات بر تو میفرستم. فقال رسول الله علیه السلام فرمودن اذن تکفى همک و یغفر ذنبک. چقدر این تنها همین رو داشته باشی گنجینه بسیار عظیمی است. فرمود هم و غمت از بین خواهد رفت، گناهت بخشیده می شود. اذن تکفى همک و یغفر ذنبک، گناهت بخشیده خواهد شد و هم و غمت هم برداشته میشه. این مژده است برای تمام انسان ها. اونی که هم و غمش به خاطر گناه هست، به خاطر معصیت، یکی گناهی کرده دوچار هم و غم و اندوه شده، الان چیکار کن؟ 2 رکعت نماز بخون، یادت نره صلوات بر پیامبر بفرست، طلب مغفرت کن از خداوند. همین صلوات باعث میشه که از غم و غصه نجات پیدا کنید و گناهانت هم بخشیده میشه. و همونطوری که شاعر گفت که دوش وقت سحر از غصه نجات هم دادند، و اون وقت سحر که از غصه نجات پیدا کردی وقت وصال به خداوند هست. به انتهای برنامه رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.